سلام، من فلورم. امیدوارم که شاد و سلامت باشید. امروز میخوام یکی دیگه از غذاهای سنتی ایرانی رو درست کنم، خورشت کرفس. همطور که میبینید همه مواد رو من اینجا آماده کردم. اول از گوشت شروع میکنم برای اینکه طول میکشه تا آماده بشه و بعد سبزیاشو درست میکنم. الان من پیازم رو خرد میکنم. من یه مقدار روغن زیتون میریزم این تو، زیاد نه، و بعد پیازاشو میریزم که سرخ بشه، تقریبا حالت طلایی. نمکشو میزنم، نمک که بزنم پیاز زودتر سرخ میشه. خب به این مرحله که رسید من الان گوشتشو میریزم توش. نمکشو که با پیاز ریخته بودم، حالا فلفل، کمی زردچوبه، خب حالا من به اندازه 2 کاپ آب جوشیده بهش اضافه میکنم. من اینو میذارم به مدت 1 ساعت با حرارت متوسط بپزه. من اینجا یه مقدار ساقه کرفس دارم که اینا کاملا شسته و تمیزه. من الان اینا رو خرد میکنم، آمادش میکنم که بعداً سرخش بکنم. الان سبزیایی که اینجا من دارم جعفری، نعنا و برگ ساقه کرفسه که من اینا رو خردش میکنم که بعداً سرخش کنم. در همین حد کافی. یه مقدار روغن زیتون من میریزم تو این تابه. اول ساقه کرفسم رو سرخ میکنم.
در همین حد کافیه، نباید خیلی زیاد سرخ بشه. من الان اینو جدا میکنم. حالا سبزیاشو سرخ میکنم. خب در همین حد کافیه. الان من یک کمی رب بهش میزنم، رب گوجه فرنگی. این هم طعمشو خوب میکنه و هم رنگشو. یک کمی با این رب سرخ میکنم. من مرتب این سبزی رو به هم زدم بخاطر اینکه نمیخوام یه وقت بسوزه. این آماده است. من گازم رو خاموش میکنم. این سبزی رو کنار میذارم. وقتی که 1 ساعت از پخته شدن گوشت من بگذره، بعد من این سبزی رو بهش اضافه میکنم. حالا من سبزیشو بهش اضافه میکنم. فکر میکنم یه مقدار دیگه آب لازمه، بهش یه کمی آب اضافه میکنم، آب جوشیده. یه مقدار من اینجا آب نارنج دارم. شما اگه آب نارنج در دسترس ندارید میتونید از آب قوره و یا آب لیمو استفاده بکنید. من اینو میریزم و بعد تست میکنم، میچشم ببینم ترشی و نمکش چطوره. به به، عالیه. همه چیزش به اندازه است. من الان درشو میذارم تا نیم ساعت دیگه برمیگردم ببینم آماده است یا نه. الان یک نیم ساعتی هم هست که سبزیمو با گوشت مخلوط کردم و پخته و کاملا جا افتاده و گوشتش هم که گوشت ویل بوده و واقعا خیلی زود میپزه، پخته شده و خورشت من آماده است. اینم از خورشت کرفس خیلی خوشگل و خوشمزه ما. معمولا اینو با برنج میخورن و من طرز تهیه کته رو قبلا گفتم. با کته فوق‌العاده خوشمزه است. نوش جان بفرمایید. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این خورشت خیلی خوشمزه رو برای خودتون و خانواده‌تون درست بکنید. با امید دیدار همه شما عزیزان تا برنامه آینده.